یه لحظه صبر کنید، بذارید براتون بگم داستان از چه قراره. این آقای خوشتیپ روی صحنه که این روزا حسابی ترکونده رو احتمالاً همگی خوب میشناسید. ویدیوهاش توی اینستاگرام و یوتیوب مثل ویروس پخش شده. بلیط‌های اجراش تو کمتر از چند ساعت سولد اوت میشن و خلاصه یکی از خفن ترین استندآپ کمدین‌های حال حاضر جهانه. اما همه چی به این سادگی ها هم نبوده. مکس یه شبه به جایی که الان هست نرسیده. اون مسیر سخت و طولانی رو طی کرده تا الان روی بزرگترین صحنه‌های کمدی دنیا بیسته. داستانایی که مطمئنم خیلیاتون ازش بیخبرید. پس بیایید برگردیم به عقب، سر نقطه شروع، جایی که همه چیز ازش شروع شد. اینجا آریزونا در ایالات متحده آمریکاست، جایی که یه پسر لاغر سفید خوشبر و رو به اسم مکس به دنیا میاد. مکس کوچولو درسته که توی آمریکا به دنیا اومده، اما یه پدر و مادر اصیل ایرانی داره. پدرش آقا فریبرزی اسپانیول است و مادرش هم تبریزی که بعد از مهاجرت هم به سنت‌ها و فرهنگ ایرانی وفادار موندن. در حدی که مکس توی سالهای اول حضورش در مدرسه حسابی دچار مشکل میشه. مثلا یه روز کلاسشون رو به خاطر بوی بد فاضلاب و اعتراض دانش آموزا تعطیل میکنن. اما بعداً مشخص میشه که این بو از رولای فاضلاب نبوده، منشأ بو از کیف آقا مکس ما می اومده. بله، مادر جان براشون کوبیده با دوغ پیچیده بود که نهار بزنه و حسابی کیفشو ببره. البته این دوغ خوردن هم همچین بی درد سر نبوده. برعکس نوشیدنیای بچهای آمریکایی که اکثرا شیرین و انرژیزا بودن، مکس جان ما دوغ میخورد و اینجوری بود که نصف کلاسا رو چرت میزد. خلاصه که چالش‌های مکس با مدرسه همینجا به پایان نمیرسه. تازه این بخش خوب ماجرا بود، چون چند سال بعد حدودای 7-8 سالگی پدر و مادرش تصمیم میگیرن برگردن ایران، اونم بعد از انقلاب در اوج جنگ. حالا خودتون تصور کنید یه پسر آمریکایی لاغر سفید خوشبر و رو با فارسی دست و پا شکسته، اونم اون زمان تو مدارس ایران کنار یه مش پسر گنده مونده زمخت که بهش لقب هلو مدرسه رو داده بودن و حسابی اذیتش میکردن. و اینجا مکس متوجه میشه که قرار نیست زندگی اونطوری که اون دوست داره پیش بره و باید با سرسختی و شجاعت با مشکلاتش مقابله کنه. اما حضور مکس در ایران خیلی طولانی نبود و برای دوران دبیرستان دوباره به آمریکا مهاجرت میکنه. مکس به خاطر علاقش به هنر و بازیگری در همین رشته تحصیل میکنه و حتی توی چندین فیلم و سریال هم بازی میکنه که یکی از شناخته شده تریناشون سریال قهرمانان بودش. اما پتانسیل اصلی مکس اجرای کمدی بود. اون همیشه یه آدم به شدت اجتماعی و با مهارت و هوش بدایگویی بالایی بودش. توی دانشگاه هم همیشه برای دوستاش و در شوهای کوچیک استندآپ میکرد. اما شرایط همیشه به این سادگی هم نیست و اجرای مکس خیلی درآمدی براش نداشت. برای همین مجبور بود در کنار کارش کارهای دیگه‌ای هم انجام بده. مدتی راننده کامیون بود و با باربری سعی میکرد از پس خرج زندگیش بر بیاد. اما رفته رفته استعداد بی‌نظیرش بیشتر دیده میشد و فعالیتش جدی‌تر شد. نمایشنامه‌ای رو با بهروز وثوقی انجام داد به اسم عشق از ماهواره. تور کنسرت‌های استندآپ کمدیش رو استارت زد و تجربیات زیادی رو توی این مسیر به دست آورد. مدتی هم با شبکه تلویزیونی صدای آمریکا همکاری کرد. اما مثل همیشه چالش‌ها برای مکس تمومی نداشتن و توی سال 2015 اون یکی از تاثیرگذارترین اشخاص زندگیش و اجرای قهرمانش یعنی پدرش رو از دست داد که حسابی قلبش رو شکست و دوران سختی رو گذروند. اما مکس یه بار دیگه نشون داد که جنگیدن و ادامه دادن جزئی از هویتشه و اون برای گرامی داشته یاد پدرش با قدرت بیشتری به مسیرش ادامه داد. تورهای بیشتر، اجراهای بیشتر به زبان فارسی و انگلیسی تو سرتاسر دنیا. توی سال 401 هم مکسی مسابقه جنجالی با علی کریمی میکنه. فوتبالیستی که در حمایت از جنبش زن زندگی آزادی نقش پررنگی داشت و ایران رو تازه ترک کرده بود. اما اوج موفقیت مکس امینی در سال 1402 و 403 اتفاق میفته، جایی که اون شروع میکنه به انتشار ریلز های از بخشای جذاب و خنده‌دار استندآپاش. این ویدیوها خیلی زود مثل ویروس تو سرتاسر اینترنت پخش میشن و بازدیدای میلیونی میگیرن و مکس حسابی دیده میشه بین جامعه ایرانی و همچنین بین المللی، در حدی که دیگه بلیط‌های کنسرتاش رو باید از ماها قبل رزرو کنید چون خیلی زود سولد اوت میشن. و با این رشدشون توی سال 2024 حدود 3 میلیون دلار تونسته از تورهاش درآمد کسب کنه و حسابی اسمش رو به عنوان یکی از خفن‌ترین استندآپ کمدین‌های حال حاضر جهان سر زبونا بندازه. و اما امروز اینجاییم، یعنی جایی که به تازگی مکس یک کمدی اسپشیال زمان بالا به زبان فارسی
فارسی رو به اسم گوسفند نجس منتشر کرده که حسابی هم ترکونده. این بود داستان مکس امینی، پسری که از دل سختی‌ها و چالش‌ها رویاهاش رو دنبال کرد و نشون داد که حتی اگه مسیر پر از مانع و بالا و پایین باشه، باز هم میتونی از خودت یه قهرمان بسازی. مکس به ما یاد داد که زندگی فقط در مورد رسیدن به قله نیست، بلکه درباره اینه که توی هر قدم لبخند بزنی و از مسیر لذت ببری. رفقا دمتون گرم که یه بار دیگه با یه اثر دیگه از کانال خودتون انیمال لند همراه بودید. لطفاً با لایک کردن و کامنت گذاشتن زیر ویدیو از کار پرزحمت تیم ما حمایت کنید و کاری کنید که ویدیوهامون به دست افراد بیشتری برسه و در کنار هم خانواده‌مون رو بزرگتر بکنیم. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.